Bonjour et bonsoir, bienvenue dans une autre vidéo avec moi, Mariam. J'espère que tout va bien et aussi j'espère que cette vidéo va vous plaire parfaitement. به این ویدیوی دیگه با مریم خوش اومدید. امیدوارم که حالتون خوب باشه و این ویدیو هم براتون مفید و موثر باشه که خیلی مهمه. Dans cette vidéo قراره در مورد کندیشنل پس صحبت کنیم. توی ویدیو قبلی راجع به کندیشنل پرزان و آمپلواش، کاربردش و ساختارش صحبت کردیم. توی این ویدیو قراره راجع به کندیشنل پس صحبت کنیم. مثل سوبژانتیو و سوبژانتیو پسه که قبلا توی ویدیوهای قبلی باش آشنا شدیم که زمان و حالت گذشته داره. کندیشنل پرزان هم کندیشنل پسه داره. حالا در چه مواردی ازش استفاده میکنیم؟ در چه مواردی؟ در جملاتی که با سی شروع میشه. سی اگر این کارو میکردیم اینطوری میشد. ولی آیا شد؟ نه. یه افسوسه. اگر بیشتر درس میخوندم کنکور قبول میشدم. هرچند غمگین و ناراحت کننده است ولی ما داریم با استفاده از کندیشنل پسه تأسف رو نشون میدیم در حالی که کار از کار گذشته و تموم شده. خب حالا تصور کنیم که دو تا دوستیم و قراره که بریم سفر و بلیط هواپیما داریم ولی دیر میرسیم و هواپیمامون میپره. حالا چی میمونه؟ تأسف. و با خودمون میگیم که اگه میدونستیم که ترافیکه، که خیابون و جاده ها شلوغه، زودتر را میافتادیم. اگه دیر نکرده بودیم پروازمون از دست نمیدادیم. اینا چیه؟ همش غگره، همون ریگرت انگلیسی و همون تأسف فارسی خودمون. میبینید؟ سی بلا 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 بلا، سی امپارفه پلوس که پارفه. و قسمت دوم اینی که قرار تازه باشته باشیم، کندیشنل پرزان. خب بریم ببینیم که چطوری میتونیم اینو خوب توضیح بدیم. لا vous voyez un aéroport. شما یک فرودگاه میبینید. قرار چی شد؟ داستانمون این بودش که دو تا دوستیم قرار پرواز داشته باشیم، مسافرت بریم، ولی خاطر ترافیک دیر میرسیم و پرواز از دست میدیم. و چی میمونه برامون؟ غگره. و قرار من غگره رو تأسف رو با کندیشنل پسه نشون بدم. کندیشنل پسه یعنی یه چیزی که دیگه گذشته، نمیشه در این مورد کاریش کرد. ایپوتز جی پسه، لیپوتز جی پسه، یعنی احتمالی که اگه میدونستیم زودتر را میافتادیم. اگه دیر نکرده بودیم پرواز از دست نمیدادیم. پس یه نوع ایپوتز و احتمالیه که مربوط به گذشته است و دیگه کاری نمیشه باش کرد. پسه جی پسه، گذشته. خب برای اینکه من بخوام غگره و تأسف رو نشون بدم، اگه اینطوری میشد، اگه از این چیزایی که دیگه الان فایده نداره ولی ما به کارش میبریم، برای این کار گفتیم باید از کندیشنل پسه استفاده کنیم. خب ساختار کندیشنل پسه چیه؟ ساختار کندیشنل پسه همینطوری که مشخصه یه زمان مرکبه، یه زمان کمپوزه. کندیشنل پسه مثل سوبژانتیو پسه، مثل پلوس که پارفه، مثل پسه کمپوزه. یه زمان کمپوزه است، یعنی دو تا قسمت داره در حالت عادی که اون اویدمو مشخصاً اوگزیلیر، فعل کمکی avoir یا être، مثل پس کمپوزه ها، avoir یا être به عنوان اوگزیلیر فعل کمکی.
و participe پسه فعل مورد نظره. حالا avoir یا être رو گفتیم به عنوان اگزیلیر نگهشون می‌داریم، ولی avoir être باید برگردن به زمان به مدل به وجه کندیسیونل پرزان. کندیسیونل پس هست دیگه، حداقل باید avoir être به عنوان اگزیلیر چجوری باشن، از چه مود و چه روشی فالو کنن و بیان جلو، باید برن کندیسیونل پرزان باشن. پس avoir être به زمان کندیسیونل پرزان کنجوگه میکنن. چجوری بود؟ avoir اصلا ساختار کندیسیونل پرزان اینطوری بود دیگه که میگفتیم که ریشه‌شو یعنی رادیکالشو همچنین تو این ویدیو دیدیم، گفتیم رادیکالشو از فیوتور سامپل میگیریم، اون رادیکالی که برای فیوتور سامپل داریم و ترمینزونهای امپرفکت استفاده میکنیم. یعنی کندیسیونل کلا ساخته شدنش ایبریده، یعنی دوتاییه، یعنی ریشه‌شو میاد از فیوتور سامپل میگیره و ترمینزوناشو میاد از امپرفکت میگیره. حالا ما برای avoir و être فقط کافیه حفظش کنیم. برای avoir aurait AUR plus les terminaisons de l'imparfait که میشه terminaison imparfait چی بود؟ Oui, AIS, AIS, AIT, IONS, IEZ و AIENT. Pour le verbe être, serait. Les terminaisons, comme d'habitude, les terminaisons de l'imparfait AIS, AIS, AIT, IONS, IEZ و AIENT. بریم کنجوگش کنیم. فعل être رو میخوام به زمان کندیسیونل، به زمان کندیسیونل پرزان کنجوگه کنم. Je serai, tu saurais, il saurait, elle saurait, on saurait, nous saurions, vous sauriez, il serait, elle serait. Attention, attention, faut pas prononcer je saurais, tu sauras. یه وقت نگه tu sauras ها، به خاطر اینکه اونجا برمیگردید به زمان فیوتور سامپل بود که اینطور تلفظ میشد، یعنی با اس. ولی ترمینزون های کندیسیونل همه ای ببینید ای اس تلفظ میشه، ای اس تلفظ میشه، ای ت تلفظ میشه و ای ان ت هم ای تلفظ میشه. فقط نو هست که ایون هست و وو ایه هست. D'accord? Je répète. Je saurais, tu saurais, il saurait, elle saurait, on saurait, nous saurions, vous sauriez, il saurait, elle saurait. این شد فعل être به زمان کندیسیونل، به مود کندیسیونل پرزان. چون هنوز ما ترکیبش نکردیم که بشه کندیسیونل پسه. برای این کار گفتیم نیاز به چی داریم؟ پارتیسیپ پسه. هنوز ما داریم کنجوگه میکنیم. avoir به حالت کندیسیونل پرزان گفتیم j'aurais, tu aurais, ترمینزون کندیسیونل ای هست. je saurais, j'aurais, tu aurais, il aurait, elle aurait, on aurait, nous aurions. لیزون اینجا اوبلیگاتواره، واجبه لیزون کردن. nous aurions, vous auriez, ils auraient, elles obligatoire, ils auraient, elles auraient. بازم توجه کنید همه ترمینزون ها ای هستن. حالا برای اینکه من کندیسیونل پس داشته باشم نیازی که این دو تا فعل کمکی یعنی avoir و être به کندیسیونل پرزان کنجوگه کنم پلوس participe passé فعل مورد نظر و تموم شد. به همین راحتی. خیلی رو گمون میکنم بچه ها کندیسیونل پسه دیگه c'est compliqué, c'est trop compliqué. Mais non, il faut seulement l'apprendre précisément avec des détails. D'accord? Et le tour est joué. دیگه مشکل نیست. این به همین راحتی avoir être میام به کندیسیونل پرزان کنجوگه میکنم
و پارتیسیپ پاسه. پارتیسیپ پاسه هم پارتیسیپ پاسه پس کمپوزه است، همونی که اونجا حفظ کردیم. یعنی شما وقتی پس کمپوزه رو یاد میگیرید یه سری پارتیسیپ پاسه ها رو دیگه یاد میگیرید و مثلا برای کندیشنال پس هم همون استفاده میکنید، برای سوبژانکتیو پس هم همون استفاده میکنید. فقط لازمه که اواقع رو ببرید به کندیشنال پرزنت. اوکی. کندیشنال پسه. خب گفتیم در مورد هیپوتز دی پس است. بریم ببینیم. گفتیم این کاربردش چیه؟ تأسف، افسوس، regret. Si on avait su, on serait parti plus tôt. Si on avait su, plus que parfait, on serait parti plus tôt. On serait parti plus tôt. On serait parti plus tôt. Serait parti. اگر میدونستیم plus que parfait زودتر را میافتادیم، زودتر حرکت میکردیم که برسیم به پروازمون. اگه میدونستیم ترافیکه on serait parti plus tôt. بچه‌ها این حالت این نوع سی، این نوع احتمال که در گذشته هاست و ممکنه یه ذره براتون کمپلیکه به نظر برسه، سخت به نظر برسه، بخاطر اینکه دو تا قسمت سی و قسمت بعدش هر دو تا از زمانهای کمپوزه تشکیل شدن، یعنی دو تا قسمت دارن. این ور پلوس که پخ است، این ور کندیشنال پس است، ولی فقط لازمه که درک کنی شرایطی گذشته. سی پس توی فرانسه پلوس که پخفه به اضافه کندیشنال پس یک رگرسی افسوسه که تمام شده. Si on n'avait pas été en retard, on n'aurait pas raté l'avion. Si on n'avait pas été en retard, on n'aurait pas raté l'avion. اگه دیر نمی کردیم هواپیما رو پرواز رو از دست نمی دادیم. نمیتونم راجبش کاری کنم؟ نه، تموم شده. اینجا توجه کنید که بچه ها پارتیسیپ پسه فعل اتر میشه اته و با کدوم اگزیلیر، با کدوم فعل کمکی کنجوگه میشه فعل اتر؟ با avoir. این خیلی مهمه. Si on avait été en retard, si on n'avait pas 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 été en retard, on n'aurait pas raté l'avion. On n'aurait pas raté l'avion. Pas besoin de ça. Je sais, c'est un regret. خب بچه دومین کاربرد کنیشنال پسه reprocher، یعنی سرزنش کردن. reproche. حالا فرق regret با reproche چیه؟ خیلی فرقی نمیکنه، تقریبا یکیه. فقط reproche و سرزنش رو ما خودمون یه کسی دیگه میکنیم تو فرانسه. تو باید این کارو میکردی، اون باید این کارو میکرد. آسونه نه؟ reproche کردن دیگران، سرزنش کردن دیگران آسونه. و برای این هم از کندیشنال پس استفاده میکنیم. باز هم نمیشه راجبش کاری کرد. دوباره تو همون کنتکست فرودگاه برگردیم. Si tu avais conduit plus vite, on serait arrivé à l'heure. Si tu avais conduit plus vite, on serait arrivé à l'heure. اگه تو سریعتر میروندی و رانندگی میکردی زودتر میرسیدیم. à l'heure میرسیدیم. در همون on time میرسیدیم. سر موقع میرسیدیم. دارم چیکار میکنم؟ دارم reproche میکنم. سرزنشت میکنم. و برای سرزنش که همون بار تأسف رو داره و نمیشه بهش کاری کرد، باز هم توی قسمت دوم از کندیشنال پس استفاده میکنم. Si tu avais conduit plus vite, on serait arrivé à l'heure. Ou si tu étais préparé plus vite, on serait arrivé à l'heure. Si tu t'étais préparé plus vite, اگه سریعتر آماده میشدی، si tu t'étais préparé plus vite, on serait arrivé à l'heure.
on serait arrivé à l'heure. C'est un reproche. آسونه. همه اینا رو من بگو، reproche کن منو، سرزنش کن. چرا خودت به خودت نمیگی؟ ولی خب ساختارش هست. خب بچه ها یه سری اکسپرسیون ها هست که خیلی سخت نیست و فقط لازمه که حفظش کنید. اغاطنیغ برای اینکه بتونید راحت‌تر کندیشنل پسه توی زمان کندیشن، توی مود کندیشنل پسه میاد، برای اینکه بازم بتونید خوش رو نشون بدید. همین حالتی که الان خوندیم، سرزنش. تو باید اگه تو باید این کارو میکردی، تو میتونستی این کارو بکنی. تو باید بیشتر درس میخونی، تو میتونستی کلیدو بذاری تو خونه که من پشت در نمونم. تو باید کلیدو میذاشتی پشت در، تو میتونستی کلیدو بذاری پشت در، ولی در نهایت این کارو نکردی و این reproche. برای این کار از 2 تا مدل یا 2 تا اگزیلیر استفاده میکنم. یعنی فعل devoir و pouvoir و اگزیلیر، نه بهتر بگم مودال. 2 تا مودال، یعنی تو انگلیسی میگیم مودال، تو فرانسه میگیم مودال. از devoir و pouvoir استفاده میکنم برای اینکه چیکار کنم؟ اکسپریمه کنم reproche. exemple: tu aurais با avoir conjugué میشه دیگه، ولی حالا تو همه اینا در حالت کندیشنل پسه میاد. tu aurais dû، یادتون باشه dû بچه‌ها به عنوان پارتیسیپ پسه ورب فعل devoir اکسان سیرکمفلکس داره ها. اگه اکسان سیرکمفلکس رو نذارید، من به عنوان یه فرانسوی فکر میکنم که شما اومدید یه اختیو پارتیتیف به کار بردید، نمیدونم چیه. اگه قرار باشه ورب باشه و ورب پارتیسیپ devoir در حالت پارتیسیپ پسه باشه و اکسان سیرکمفلکس داشته باشه. tu aurais dû conduire plus vite. تمام شد. یه سی اجباری نیست بگم. اینجا فقط reproche داره. tu aurais dû conduire plus vite. یادتون باشه دیگه نیازی نیست conduire رو کنجوگه کنید. همون فعل اول کنجوگه کردیم، یعنی ساختار فعل اول که اینجا کندیشنل پس هست، یه برای دومی دیگه لازم نیست کنجوگه فعل صورت بگیره با همون فاعل. tu aurais dû conduire plus vite. تو میبایست سریعتر میرودی. وای j'aurais dû قبول کرد، اون reproche که بهش شد قبول کرد. oui j'aurais dû کندیشنل پس است. وقتی من اینو میگم طرف میدونه که من در مقابل صحبت اونه که دارم میگم آره این کارو میبایست انجام میدادم و دیگه کار از کار گذاشته، پس من کندیشنل پس استفاده میکنم. tu aurais pu te préparer plus vite. tu aurais pu، تو میتونستی ولی نکردی. تو میتونستی زودتر آماده شی ولی نکردی. oui j'aurais pu، آره میتونستم ولی نکردم. حالا خب بچه ها به همین آسونی بود. حالا برای اینکه ببینیم آیا یاد گرفتید یا نه، شما من بگید چجوری به فرانسه بگم و به کندیشنل پسه نباید اینجا پارک میکرد. اوگاس تأسفه، سرزنشه. شما بگید جملهش چی میشه en français؟ نباید اینجا پارک میکرد. ممنون که ویدیو رو نگاه کردید، ممنون که نظر میدید، ممنون که کامنتر میذارید. میتونید در مورد ویدیوهای بعدی just ici dans les commentaires برام همه چی رو بنویسید، چه ویدیویی مد نظرتونه دوست دارید رجوعش بدونید و من حتما اون رو یادداشت میکنم و توی اولویت ها میذارم. شب و روزتون خوش. امیدوارم که این ویدیو براتون موثر باشه و از بودن در این کانال استفاده ببرید و حالتون خوب باشه و قشنگ مطالب رو یاد بگیرید و هدفتون نزدیک بشید. À la prochaine. Salut.